سلام، از مجموعه الکتروتکنیک در خدمتتون هستم. یه دونه اسپیکر امروز داریم که علائم حیاتی داره. سریای قبلی بچه ها ذکر کرده بودن که یادم رفته بگم علائم حیاتی داره، ولی خب این علائم حیاتی نداره نیست، علائم حیاتی داره. ببینید چراغاش روشن میشه ولی صدایی نمیده. یعنی الان که مثلا روشن شد خب باید بگه نمیدونم پاور آن و نمیدونم بلوتوث کانکت و این داستانا که هیچ صدایی نمیده. حالا من فلشم وصل میکنم که ببینید هیچ عکس العملی از خودش نشون نمیده و در کل صدا نداره ولی دستگاه روشن میشه. حالا باید باز کنیم ببینیم که تو چه وضعیتیه. ببینید هیچی که حالا باید دستگاه باز بشه و چک کنیم ببینیم که تو چه وضعیتیه، یا تعمیر میشه یا نه. خب الان خاموشم شد، باز هیچی نگفت. خب من یه پاز میدم، بعد دستگاه رو باز میکنم، بردش رو در میارم. حالا ادامه کار رو با هم دنبال میکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. خب من دستگاه رو باز کردم. یه برد خیلی ساده ای داره، چیز خاصی نداره. حالا من این بار اولی که پایه دوربین رو بلندتر کردم و تا که تصویر کم واضح‌تر و بیشتر باشه و حالا بتونید مالتیمتر اینا رو خوب ببینید. حالا اگر چون بار اول دارم اینجوری فیلم برداری میکنم، تا ایشالا سریای بعد بازم بهتر میکنیم وضعیت فیلم برداری و الان چیزی که من دارم، الان من تصویر مستقیم انداختم روی مانیتور و تصویر به نظر من خوبه. حالا بعدا باز موقع ادیت دقیق‌تر مشخص میشه که تو چه وضعیتی. خب بریم حالا سر بحث اصلیم. این یه برد ساده، چیز خاصی نداره. اینجا این قرمز، حالا میخواد من یه بار فوکوسم تنظیم کنم که بهتر باشه. خب ببینید این ورودی برق دو تا باتری لیتیومی داره، 3.7 که در مجموع میشه 4، در مجموع میشه 7.4 ولت که اینجا میتونیم اندازه بگیریم. این ورودی برقشه، چون بچه هایی میگفتن مالتیمتر موقع اندازه گیری مشخص نیست. انشالله که دیگه این به بعد مشکلی نباشه. ببینید 7.39 این دو تا باتری لیتیومیه که میاد میخوره اینجا و این آیسی پردازنده اصلیه که همه کارا رو این انجام میده. اینجا یه دونه آیسی صدا داریم TPA 3118 که آیسی آمپلیفایر کلاستی، آمپلیفایر قدرتمندی هم هست که دیتا شیتش حالا من توی صفحه قرار میدم. حالا خودتونم برید دانلود کنید نگاه کنید، چون تعداد بایه های آیسی زیاده. احتمالا من گوشه صفحه کوچیک قرار بدم چیز زیادی ازش مشخص نباشه. خودتون دانلود کنید ببینید، هم وضعیت بدی نداره. حالا من دیتا شیتش یه نگاه بندازم ببینم توی آیسی چه خبره و بقیه کارو با هم انجام میدیم. خب ببینید این یه آیسی صداه. حالا یه نگاه کوچیکی که من انداختم، ببینید این من تصویر رو بیارم ببینم خوب هست. خوبه. خب ببینید این دوتا خازن تغذیه، خازنای تغذیه این آیسیه که سه تا پایه این ور با سه تا پایه این سمت، حالا نمیدونم چقدر مشخص است چون خازنا نمیذاره، سه تا پایه این سمت و سه تا پایه این سمت VCC محسوب میشه و اینجا مستقیم به پایه های این خازنا وصله. این خازنا جفتش با هم موازی هن، یعنی این خازن با این خازن موازی هن که تغذیه این آیسی ها رو تامین میکنن و پایه های این ورم که خروجی های صدای آیسی محسوب میشن که هر کدوم از مثبت منفیاش به یکی از این سلفا منتقل شده جهت نویزگیری و از این ور رفته به این دوتا سوکت که حالا سوکت های اسپیکرهای خروجی هستن. و مسئله دیگه ای که هست این وره که من الان نگاه کردم، این ورم پایه های ورودی صدای آیسیو داریم که اگر یا اشتباه نکنم، من یک بار دیگه این آیسی رو نگاه کنم. بله TPA 3118 این آیسی ماژول آماده هم داره که از همون هم میتونید استفاده کنید. حالا یه سری من یه دونه ویدیو قبلی درست کردم که یه دستگاه آمپلیفایرش سوخته بود، آیسیش هم موجود نبود.
که حالا یه مدار خودم بستم. همین TPS-3114 تو اینترنت سرچ کنید، الان من دیدم یه ماژول آماده داره که میتونید بهش ولتاژ بدید، ورودی صدا بدید و یه خروجی خوب ازش بگیرید. این آیسی خیلی با کیفیت تر از اون آیسی که من استفاده کردم، ولی خب توان پایین تری داره دیگه. خب ببینید من داخل آیسی الان دارم نگاه میکنم. حالا من این رو نگاه میکنم، فکر کنم صدام هم داره ضعیفتر میشه یکم. باید فکر کنم این میکروفونم تهیه بکنم. پایه 4 و آره 4 و 5. ببینید پایه 4 و 5. حالا من یکی از رایت RNN نوشته پایه 4 و 5. حالا عکسش هم براتون قرار میدم. 1 2 3 4 و 5. پایه 4 میشه ورودی مثبت صدای آیسی، یعنی آره این پوزیتیو. رایت ورودی رایت پوزیتیو و 5 آره این نگاتیو، یعنی ورودی رایت منفی، که ورودی های صدای آیسی محسوب میشن. پس چیزایی که ما برای تست این آیسی نیاز داریم، اول اینکه ببینیم ورودی صدای اون سیگنال 40 هرتز معروفو که بهتون سری قبلی تو آمپلیفایرهای قبلی توضیح دادم، همونو باید اول چک کنیم ببینیم که توی پایه های ورودی این آیا سیگنال صدا رو داریم یا نه. بعد از اون باید بیام چک کنیم ببینیم که آیا اصلا ولتاژ تغذیه این آیسی تامین میشه یا نه. اگر هم ورودی صدا رو داشتیم هم ولتاژ تغذیه رو داشتیم، دیگه باید بریم دیتا شیت رو چک کنیم ببینیم که مثلا چه چیزهای دیگه ای رو این آیسی باید تولید کنه که با توجه ببینیم آیسی سالمه یا نه. که البته من قبلش اسپیکرام بذارید چک کنم ببینم اسپیکرها نسوخته باشن، چون سوختن اسپیکرم محتمله. ولی چک اسپیکرم که اومشو میگیریم دیگه، چیز یه مقاومت دیگه، حالا 4 یا 6 یا 8. آره 4 این سالمه. خب یکیش سالمه، پس اون یکم سالمه دیگه. بالاخره اگر یکیش هم سالم باشه یه صدایی باید از دستگاه در بیاد دیگه. خب پس اسپیکرامون سالمه. پس چیکار میکنیم؟ میایم ورودی سیگنال رو چک میکنیم، یا بعد ولتاژ ورودی یا ولتاژ تغذیه رو چک میکنیم. بعد از اونم اگر نه این مثلا این دوتا رو داشتیم، اسپیکرها هم که چک کردیم سالم هستن. من باز تصویر رو بیارم که یه موقع از کات خارج نشم. خب اگر تغذیه آیسی رو داشتیم، باید چک کنیم ببینیم تغذیه آیسی رو داشتیم، سیگنال ورودی هم داشتیم ولی صدای خروجی نداشتیم، تو اون صورت دیگه احتمال خیلی زیاد آیسیمون مشکل داره. خب برای راحت تر کار کردن اول میخوایم تغذیه آیسی رو چک کنیم ببینیم که آیسیمون تغذیه داره یا نه. که باتری وصل شد، دستگاه رو روشن میکنیم. دستگاه روشن شد. خب ببینید این خازنا گفتم که تغذیه آیسی محسوب میشن دیگه. خب ما ولتاژ دو سر خازنا رو میگیریم ببینیم تغذیه داریم اینجا یا نه. خب ایراد مشخص شد. بله آیسیمون ولتاژ نداره. حالا نمیدونم نوک مالتیمتر روشن مشخصه. ببینیم من پایه خازنا رو دارم میگیرم دیگه. این خازنایی که این دوتا بودن نشون دادم، گفتم چیز دستگاه هست، من اینا رو دارم میگیرم دیگه. ببینید مالتیمتر هم که مشخصه و 0 چیزی نداریم. خب مشکل ما الان چیه؟ تغذیه آیسی رو ما نداریم. حالا من دستگاه رو از باتری جدا میکنم، چک میکنم ببینم که ولتاژ تغذیه آیسی از کجا میاد، از طریق چی باید تامین بشه، و حالا بقیه کار رو با هم دنبال میکنیم. خاموش کردیم نمی کردیم هم مهم نبود، اینو من میذارم کنار. خب چک کنیم الان. ببینید این دوتا خازن اومده به هم وصل شده. این خازن گراندش که گرانده اومده سر این خازن، بعد این خازن هم رفته به این آیسی. یک عدد من ذره بین داشتم، ذره بین فوق حرفه‌ای. نمیدونم من چندین مدل دیگه ذره بین دارم ولی با این خیلی راحتم. نمیدونم چرا تا یه دونه هم از این ندارم. همیشه جلو اینم خراب شده، اینو دیگه باید بندازم دور. ولی از این ذره بینا خیلی کاربردیه. قیمت بالایی هم نداره. من 15 تومن 20 تومن میخرم اینا رو. خب ببینید این از اینجا اومده خورده به این آیسی.
این آیسی چی هست؟ آیسی رو من تمیزش کنم. خب 3429 یه دونه آیسی داریم که ولتاژ ما اومده از طریق این آیسی باید تامین بشه و 3429 هم هست. یه دقیقه من ببینم دیتا شیتی داریم در مورد این آیسی یا نه. اینجا میشه این قسمت میشه ولتاژی که باید بره واسه آیسی صدا که اومده سر این خازن. اینجا هم ولتاژ ورودی خود این آیسی بوست کانورتره که همون افزاینده ولتاژ محسوب میشه و یعنی ما الان باید اینجا ولتاژ داشته باشیم و اینجا حالا یه افزایشی این آیسی اون ولتاژمون رو یه افزایشی اینجا بده. الان بذارید من چک کنم ببینم اینجا ما ولتاژ رو داریم یا نه. فیلم برداری این سری خوب باشه که بتونیم با این روال ادامه بدیم. یه دونه فیلم دیگه من تهیه کرده بودم ولی متاسفانه خیلی کیفیتش بد شده بود و مجبور شدم مثلا کلا پاکش کنم و آپلودش نکنم که خب اونم ترفند جالبی بود. ای کاش میشد که استفاده کنید ولی گفتم دیگه حالا احتمالا اصلا متوجه نشید این چی به چیه و کلا آپلودش نکردم من. ولی خب ویدیو خوبی بود اونم. خیلی غم انگیز شدم وقتی داشتم اونو من پاکش میکردم و حتی ادیتش هم کرده بودم. بعد ادیت نشستم خودم یه بار ویدیو رو دیدم واقعا چه فاجعه‌ای رو درست کردم. ببینید اینه، این بوست کانورتره، این خروجیه، اینجا ما باید ولتاژ داشته باشیم سر این سلف. حالا شما چقدر میبینید اینجا فکر کنم اوکی باشه که شما ببینید. خب ولتاژ نداریم. خب ببینید این، حالا ببینیم شاید خود سلفه مثلا مشکل داره چون این دستگاه یه فروشنده برام فرستاده، دستگاه نو هست و مشکل کارخونه ای داره متاسفانه. خب نه اینجا هم نبود. بذارید اینو من اینوری میتونم برگردونم خب دسترسیمون راحت تر باشه. آره اینو بخوابونیم، اتصال ندیم به جایی، خدا به دادمون. خب ببینید این اومده اینجا، بعد اومده سر پایه این خازن یعنی اینجا. الان ما یعنی اینجا ولتاژ داریم، این گراند. شما میبینید یا نه؟ اگر ندیدید به من بگید، چجوری بگیدم نمیدونم. خب همچنان ولتاژ نداریم. خب ببینید ولتاژ الان ما باید پیدا کنیم اینجا چرا ولتاژ نمیاد دیگه. ما حالا اینو از برق باتری جدا کنیم، اینجا وایسیم توی وسط داستان. خب داستان چیه؟ ببینید این از اینجا میاد اینجا سر این آیسی. این آیسی چیه؟ این آیسی به نظرم ماسفت. آره چون 4 تا پایه به هم، 3 تا پایه اونور. خب من یه توضیح ریزی در مورد ماسفت ها بهتون، ماسفت های 8 پایه بهتون بدم. ببینید مطمئنا خیلیاتون میدونید، یه سریاتون هم میدونید ولی فراموش کردید. ولی خب حالا جهت یادآوری من در مورد ماسفت های 8 پایه براتون توضیح بدم. ببینید ماسفت ها که خب معمولا به صورت روتین هممون هم دیدیم به صورت سپاین دیگه. حالا گیت و فکر کنم درین و سورس مثلا، حالا شاید درین و گیت که همیشه اینجاست ولی درین و سورس شاید جابجا باشه. یه سوراخ هم اینجا دارن پیچ میشن به در و دیوار. یه سری دیگه هم ماسفت ها هستن اینو آیسی 4 پایان اینجوری. ببینید 1 2 تا 3 تا 4 1 2 تا 3 تا 4 آیسی 8 پایه. خب که مثلا میان این 3 تا پایه رو به هم وصل میکنن میشه سورس، این تک پایه میشه گیت، این 4 تا پایه هم به هم وصل میشه درین. یعنی این ماسفت داخل این قرار میگیره، این حالت ماسفت داخل این قرار میگیره. حالا این هم دیود این شکلیش و این هم سورس. یعنی اون ماسفت رو به این شکل داخل یه آیسی قرار میدم به صورت SMD. حالا اینجا اگر مشخص باشه ببینید این 4 تا پایه رو به هم وصلن. خب ببینید این یه ماسفت 8 پایه است. 1 2 3 4 این 4 تا پایه همش به هم وصله، این 3 تا پایه به هم وصله. این یه دونه تک پایه هم که گیت تحریک اون آیسی محسوب میشه.
حالا دوستانی که در آینده تصمیم به تعمیرات لپتاپ هم دارن با این ماسفت خیلی به وفور آشنا میشن. یعنی بهتون بگم 60% مشکل تعمیری های مین بورد لپتاپ مربوط به این آیسی میشه. حالا بعدها اگر کلیپ آموزشی تعمیر لپتاپ هم خواستم یه روزی درست کنم بیشتر در موردش توضیح میدم. حالا در کل ببینید یه سری ماسفت ها اینجوری هستن. بعد این ماسفت ها کارشون چیه؟ توی قسمت پاورای سویچینگ و اینا از این ماسفت استفاده میکنن. یعنی کلا سویچینگ که زیاد ماسفت استفاده میشه دیگه. خب حالا میریم سراغ تعمیر بورد خودمون. این حالا پایه این اومده سر این ماسفت، این ورم مطمئناً باید ورودی برقمون باشه، یعنی 12 ولتمون باشه. خب این چیه؟ این گرانده. آره این ور گرانده، این ور آره مثبت. خب ببینید چه اتفاقی افتاده. گراند که گرانده، این قسمت سمت راست من این تلفن رو جواب بدم ببخشید. خب کدوم قسمت قضیه بودیم؟ خب ببینید این وریه که گرانده، این ورم که رفته به مثبت اینجا، مثبت این ماسفت، و این ورم رفته به این قسمت. حالا دو حالت داریم، یا این ور ما شورتی داریم که این ماسفت چون به صورت یک کلید از این استفاده میشه دیگه، یا شورتی داریم که این ماسفت رد نمیکنه ولتاژ رو که بیاد برسه به آیسی، یا همین که خود ماسفت مشکل داره، یا اون مداری که باید گیت این ماسفت رو تحریک کنه تا ولتاژ رو از خودش رد کنه اون مشکل داره. حالا برای اینکه چک کنیم ببینیم که شورتی داریم یا نه، اصلا این مالتیمتر میتونیم استفاده کنیم. البته اصلش اینه که با منبع تغذیه ولتاژ بدیم، ولی خب حالا اینجوری هم میشه. باز اگر جواب نگرفتیم خب اینو من پروب عوض کنم. خب ببینید این داره میره بالا، یعنی داره خازنا شارژ میشه و مشکلی از این بابت نداریم، پس شورتی نداریم. ماسفت رو چک میکنیم ببینیم که چی هست. من دیتا شیت این ماسفت رو در بیارم براتون بکشم که بتونیم دقیق تر چک کنیم. ماسفت پی چنل یعنی چی؟ من سوادم هم کم نم کشیده دیگه، اینا یادم نیست دقیق چجوری میکشیدیم اینا رو. اینا اینجا درینه، اینجا سورسه، اینجا گیت تحریکه، یه دونه دیود معمولا اینجا داریم این شکل. ببینیم ماسفت پی چنل. خب ببینید ماسفت ها در کل دو نوعن دیگه، پی چنل و ان چنل. خب برای اینکه ماسفت پی چنل رو ما بخوایم تحریک کنیم و به حالت اکتیو به قول معروف ببریم، باید وی گیت نسبت به سورس منفی باشه. ماسفت ان چنل میخوایم به حالت تحریک بره، وی گیت نسبت به سورس باید مثبت باشه. پس برای روشن شدن ماسفت پی چنل وی گیت سورس باید منفی باشه، برای مثبت شدن ماسفت ان چنل وی گیت سورس باید مثبت باشه. حالا میخوایم اول چک کنیم ببینیم که این ماسفت سالمه. ببین اینی که میگم حالت حالا یک کار خیلی سریع داره، همیشه جواب نمیده ولی خب معمولا اوکیه. بخواید تست کنید ببینید ماسفتتون سالم هست یا نه. روش تست ماسفت رو من تو قسمت پاورا دقیق‌تر براتون توضیح دادم، ولی حالا اینم باز مثلا رو بردی بخواید چک کنید که ببینید آیا ماسفتتون سالمه یا نه، میتونید از این روش هم استفاده کنید. مالتیمتر مشخصه تو حالت دیودی شما ببینید گیت سورس گیت درین باید هیچ عددی نشون نده. درین پروب قرمز روی درین، پروب مشکی روی سورس باید عدد این دیود رو نشون بده. معمولا اگر این عدد دیود رو داشته باشی و بین این دوتا شورتی نداشته باشی ماسفتت سالمه معمولا. ببینید الان من پایم روی سورس هیچ عددی نشون نمیده، یعنی سورس به درین هیچی ندارم، سورس به گیت هیچی ندارم، گیت به سورس هیچی ندارم. حالا درین پروب قرمز روی درین، پروب مشکی روی سورس، اگر اشتباه نکنم ببینید اون عدد دیودو داره نشون میده. 100% نه ولی 90% شما با این تست روی بورد میتونید بگید ماسفتتون سالم هست یا نیست.
الان این ماسفت سالمه. حالا چیز دیگه ای که باید چک کنیم ببینیم که آیا تحریکی که بابت این گیت باید اعمال بشه که این ماسفت روشن بشه آیا میاد یا نه. اینو باید چی کار کنیم؟ برد و وصل میکنیم به باتری. برد به باتری وصل می شود، دستگاه روشن می شود، مالتیمتر در حالت ولتاژ قرار بگیرد. آره الان نگاه کنید، ما اول نگاه کنیم ببینیم مثلا ولتاژ سر سورس این ماسفتمون میاد یا نه. سورس کجاست؟ همون پایه ستایی که به هم وصله. حالا دیتا شیت هم ببینید سر سورس ما ولتاژ داریم. حالا من پروبار قرمز مسری رو اشتباه گرفتم. ببینید سر سورس ما ولتاژ داریم. خب سر درین که باید ولتاژ بیاد نداریم. بعد ببینیم گیت تحریک شده یا نه. تحریک گیت چی بود؟ ببینید ولتاژ گیت نسبت به سورس یکیه. ببینید 7.4 برای تحریک شدن این ماسفت گفتم چی؟ مثبت پی چنل وی گیت به سورس منفی، برای این چنل وی گیت به سورس مثبت. اینو بود. ولتاژ سورس 7.4، ولتاژ گیت هم 7.4. پس ولتاژ گیت به سورس طبیعتا باید اینجا صفر باشه. من جوری بگیرم که شما پایه ها رو ببینید، مالتیمتر رو ببینید. من با دستامو به صورت نامرئی بکنم که ببینید VGS الان صفره. حالا ان که مشخص باشه. ولی خب در کل ببینید من این دو تا پایه رو گرفتم دیگه. نگاه کنید این پروب روی این پروب روی این. اینجا باید ما VGS منفی داشته باشیم. حالا VGS چقدر باید باشه؟ اونو باید داخل دیتا شیت ببینید. معمولا 5 ولت 10 ولت اینجوری ما اعلام میکنه. ببینید گیت سورس ولتج زده مثبت منفی 20 ولت. این گیت سورس ولتج که زده مثبت منفی 20 این حد ماکسیمومیه که آی سی میتونه تحمل کنه. چیزیه که یعنی آی سی میتونه تحمل کنه، یعنی نیازی نیست حالا شما 20 ولت رو داشته باشید. ولی ولتاژی که مثلا باهاش ماسفت روشن میشه هم توی دیتا شیت براتون اعلام میکنه. مثلا اینجا چجوری اعلام میکنه الان اونم بهتون میگم. ببینید مثلا چجوری میگه توی دیتا شیت میگه به ازای VGS منفی 10 ولت، حالا چیزی که اینجا نوشته VGS منفی 10 ولت RDS میشه 7.5 میلی اوم. RDS میشه 7.5 میلی اوم. RDS چیه؟ ولتاژ معادل درین به سورس در حالتی که ماسفت روشنه. حالا VGS یه دونه دیگه نوشته منفی 4.5 ولت، منفی 4.5 ولت، RDS 9.5. یعنی ببین من با 4.5 ولت هم میگه توی دیتا شیت آیسیت روشن میشه، ولی RDS اندکی بالاتره دیگه. حالا RDS به چه دردی میخوره؟ شما مثلا یه آمپر، مثلا 10 آمپر که میخوای از اینجا بکشی، مثلا 95 میلی اوم مثلا مقاومت ایجاد میشه و بالاخره یه افت ولتاژی ما روی آی سی باید داشته باشیم. پس یعنی چی؟ یعنی ما ولتاژ آستانه یعنی وی تریشولت این ماسفتمون برای روشن شدن VGS منفی 4.5 ولته که خب روی این برد الان ما صفر داریم. حالا ببینم مثلا من چیزی که نوشتم تو تصویر مشخصه. اینو دیدید؟ این یه تیکه رو ندیدید فکر کنم. دوباره تکرار میکنم توضیح میدم. ببینید میگه VGS، صافش کنم، VGS منفی 10 RDS 7.5 میلی اوم، VGS منفی 4.5 9.5 میلی اوم. یعنی توی VGS مون اگه منفی 10 ولت باشه RDS مقاومت معادل درین به سورس میفته 7.5 اوم و این میشه 9.5 اوم. عدد پایینیه ولی خب بالاخره توانی که باید اینجا تلف بشه دیگه. یعنی ما مثلا 10 آمپر که میخوایم اینجا بکشیم 95 میلی اوم ما اینجا
خواهیم مثلا 95 اوم اینجا آر آی 95 میلی ولت ما اینجا افت ولتاژ خواهیم داشت. حالا اگر 4.5 اگر 10 آمپر بکشیم، حالا اگر وی جی اس مون منفی 10 باشه مثلا 75 مثلا میلی ولت افت ولتاژ خواهیم داشت. ولی خب آستانه ولتاژ آستانه روشن شدنش، یعنی با منفی 4.5 هم شما میتونید این ماسفت رو روشن کنید. و حالا اینا هم کلا میذاریم کنار. یه مسئله دیگه ای هم که هست، ببینید ماسفت های پی چنل و ان چنل. ماسفت های پی چنل، حالا میخواید سریعتر تشخیص بدید که ماسفتتون پی چنل یا ان چنل و نرید سراغ دیتا شیت. ماسفت پی چنل زمانی استفاده میشه که ما بخوایم ولتاژ مثبت رو کنترل کنیم، یعنی ببینید اینجا مثبت اینجا گراند، از ماسفت پی چنل استفاده میکنن. وقتی میخوایم قسمت گراند رو کنترل کنیم، یعنی اینجا مثلا ولتاژ باشه اینجا گراند باشه، ما میخوایم گراند رو قطع و وصل کنیم، از معمولا که نه 99% از ماسفت این چنل استفاده میکنن برای این مورد. چرا؟ چون اینجا ببینید شما مثلا میاد سورس رو اینجا، من دقیق تر بکشم، اینجا مثبت باشه اینجا گراند باشه، داخل تصویر هستیم بله. میاد سورس رو به اینجا وصل میکنه، درین رو به اینجا وصل میکنه، پایه گیت هم میاره به گراند وصل میکنه یا مثلا میاره به سورس وصل میکنه که بتونه تحریکش کنه. حالا اینجا چی؟ میاد درین رو به اینجا وصل میکنه، سورس رو به اینجا وصل میکنه، میاره گیت رو سورس رو به اینجا وصل میکنه، درین رو به اینجا وصل میکنه، میاد گیت رو به مثبت وصل میکنه یا به گراند وصل میکنه که بتونه ماسفت رو روشن خاموش بکنه. برای همین وقتی ما میخوایم ولتاژ مثبت رو کنترل کنیم از پی چنل استفاده میکنیم، وقتی میخوایم ولتاژ منفی رو قطع کنیم از ان چنل استفاده میکنیم. حالا اینم بذاریم کنار، میایم سراغ دستگاهمون. این به باتری وصله، میایم نگاه کنیم ببینیم که تحریک این ماسفتمون که خب چیزی که گفتم احتمال خیلی زیاد باید سالم باشه. ببینید این گیتش باید ببینیم از کجا میاد. معمولا برای اینکه گیت این رو کنترل کنن از آی سی که حالا میکرو پروسسور هست دیگه، از آی سی میکرو پالس میگیرن میارن میدن واسه تحریک این. برای اینم که حالا وقتی ماسفت سوخت میکرو مناسب نبینه، یه دونه ترانزیستور پی ام پی معمولا چیزی که اتفاق میفته، پی ام پی که این به وی سی سی وصل میشه، یعنی سواد کلا نم کشیده، پایه های این امیتر و کلکتور و بیس، میاد بیس رو به اینجا بکشم ببینید این میکروتون باشه، این پایه واسه کنترل اون واسفت میاد، یه دونه ترانزیستور میذارن، ترانزیستور NPN که این کلکتور میره به VCC وصل میشه، این میشه بیس، اینم میاد به کجا وصل میشه؟ اینم میاد به پایه تحریک اون گیت اون ماسفت وصل میشه. برای اینکه اون ماسفت سوخت این میکرو آسیب نبینه از یه همچین ترانزیستوری استفاده میکنن. حالا ما برای این که پیدا کنیم ببینیم چرا تحریک این ماسفت نمیاد چیکار میکنیم؟ میایم دنبال یه ترانزیستور دور و بر اینجا میگردیم ببینیم که ببینید یه ترانزیستور الان ما اینجا داریم، انشالله که مشخص باشه دیگه. خسته شدم اینقدر پا شدم فوکوس رو عوض کردم نمیارم نزدیک. شما همین ترانزیستور رو اینجا ببینید، حالا اونجا موقع ادیت هم زوم میکنم، میریم تو حالت بازر ببینیم آیا گیت این به این ترانزیستور وصل شده یا نه. یه مسئله دیگه، گیت این ماسفت هم ببین، گیت این ماسفت هم معمولا با یه مقاومت بالاکش پوش آب نمیدونم یه چیز با یه مقاومت به VCC وصل میشه، باید میره واسه این ترانزیستور. چرا؟ چون ترانزیستور وقتی بیسش تحریک نشده این به VCC وصل بشه که اینجا هم سورس دیگه، اینم VCCه که VGS صفر بشه ترانزیستور خاموش بشه. وقتی هم که این بیسش تحریک شد چون این مقاومت اوم بالاست اینو
میاره گران میکنه که بتونه ترانزیستور رو این ماسفت رو خاموش کنه. چون این ماسفت یه حالتی داره که با یه جریان خیلی کم، یعنی جریان که نه اصلا کولن محسوب میشه، مثلا میگه ماسفتت مثلا با 10 میکروکولن مثلا تحریک میشه، بعد شما ماسفت رو با 10 میکروکولن تحریک کردید دیگه اون 10 میکروکولن اونجا تو گیت میمونه و اون تحریک میمونه تا زمانی که با این بتونی بکشیش بالا. یعنی شما اگه پالس رو بدی به این ماسفتت روشن میشه، بعد دیگه هیچ وقت دیگه ماسفتت خاموش نمیشه. باید یه مقاومت بالاکش داشته باشی که الان من اینجا دیدم اینو یادم افتاد. ببینید یه مقاومت خیلی ریزه، اینو دیگه باید پاشم اینجا دقیق بهتون نشون بدم. ببینید اینا نیا کنید، این مقاومت رفته به پایه این خازن، یعنی این خازن هم پایش VCCه، این مقاومت پولاپ این ماسفته. دوباره برگردیم پایین، برگشتیم. آره خب حالا از بحث جدا نشیم، من یکم تایم ویدیو 38 دقیقه شده، خدا کی میخواد اینو آپلود کنه. خب ما دنبال این ترانزیستوره بگردیم سریع. دیده میشه؟ دیده ببینید اینها خودش یه ترانزیستور هم ما اینجا داریم. ترانزیستور من ندید میگم MPN در بین حرفه‌ای فوق حرفه‌ای. بنده خدا یکی میره 10 میلیون 15 میلیون میده لوپ میخره، منم با یه ذره بین 20,000 تومانی یک AM و ما دیتا شیتش رو ببینیم. یک AM شد BC 849. خب BC 800 ببینید ترانزیستور MPN چیز خاصی نیست، مخصوصا اینجا که اصلا ولتاژمون خیلی پایینه. چون ببینید اینجا الان ترانزیستور که این میتونه تحمل کنه 80 ولته، یعنی تا 80 ولت مثلا VCBO یا VCEO 65 ولته. خب ما اینجا 65 ولت نداریم که، ما اینجا 7 ولت بیشتر نداریم. برای این ترانزیستور اصلا نیازی نیست برید دنبال ترانزیستور اصلی از بازار برید بخرید بیارید. یک ترانزیستور MPNی که فرمت پایه هاش دقیقا همین باشه، یعنی پایه مثلا ببینید برگردم این و فرمت پایه های این ترانزیستور رو من بهتون بگم. این شکلی این یه ترانزیستور باشه، این شده بیس، دو شده امیتر، این هم شده کانکتور. شما یه ترانزیستور MPNی پیدا کنید که فرمت پایه هاش این باشه و IC فقط مهمه، اینجا چیز دیگه مهم نیست، و IC 100 میلی آمپر به بالا باشه 100% اینجا کار میکنه. من یه ترانزیستور پیدا کنم بیارم که طول ویدیو هم زیاد نشه. من یه ترانزیستور پیدا کردم که ICش 500 میلی آمپره، یک دیجی، یعنی ICش از اون بالاتره و فرمت پایه هم دقیقا همونه، 6 فرمت پایه هم همونه، فقط ICش بالاتره. چیز دیگه ای هم نگاه نکردم چون اهمیتی نداره اصلا. اینو ما سریع بذاریم روی بورد و کارو تموم کنیم، ویدیو رو هم آپلود کنیم. دوستان اگر دوست داشتن لایک کنن، کامنت بذارن، مستفیضمون کنن. پیج اینستاگراممون هم برن فالو کنن. البته اونجا محتوای آموزشی هیچی نداریم، فقط همینجوری گفتم فالو کنید. پنس من کجاست؟ باید پنس پیدا کنیم. خب این ترانزیستور مایه فلکس استفاده کنیم اندکی. سریع بردارم فکر کنم مایه فلکس اینجا استفاده کنیم. اینا رو ببندیم سر جاشون. خیلی دوست دارم یه ویدیو هم درست کنم در مورد هیت کاری و نمیدونم قل کاری و هویه کاری، ولی متاسفانه فرصتش پیش نمیاد.
چون شما هر چقدر دانش الکترونیکی داشته باشید ولی خوب هیت کاری نکنید، خوب هویه کاری نکنید، هیچ ارزشی نداره. چون یا یه قطعه خرابی رو پیدا کردیم، یه خرابی رو قطعه رو عوض کنی، خوب هویه کاری نمی کنی و یه ایراد دیگه ایجاد میشه، ایراد تو ایراد ایجاد میشه و به مشکلات عدیده تری میخورید. خب اینم از اینجا رد کنم، اینم بیاد اینجا. این فوت آخر کار خیلی مهمه. این ترانزیستورم تا بردمون کنه بشه من یه مالتیمتر بزنم که مطمئن خرابه. پی ام پی بودی شما، سوختی، هیچی دیگه نیستی شما. خب قطعات سوختتون هیچ وقت همون لحظه که رو برد برمیدارید نندازید تو سطل آشغال، بذارید باشه، چون ممکنه اسم روش اشتباه خونده باشید، دیتا شیت اشتباه خونده باشید، تا میندازید دور به داشکل میخورید. باید برید حالا دنبال آش بگردید. همیشه یه ظرف داشته باشید، قطعات سوختتون رو یه مدت نگه دارید، بعد که کار گذشت میتونید بریزیشتشون دور. البته یه سری قطعات سوخته هم داشته باشید، چون بعضی وقتا مشتری میاد مثلا یا سوخته های منو بده. خب من که تو از کجا میدونی آخه چی سوخته که دنبال سوخته هات میگردی؟ مگه ماشین مثلا برید ببینید چی رو طرف عوض کرده؟ شاید اصلا چیزی عوض نکرده، شاید چیزی که سوخته اصلا فوت شده رفته، طرف چی بهت بده آخه تعمیرکار. خب من یه بار دیگه همینو مالتیمتر بزنم. خب بیس ما کجا بود؟ این بود، این بیس، اینم از این. بله خب میریم واسه یه تست. هیتر رو خاموش کنیم برق مصرف نشه. همیشه سعی کنید بردتون کامل خنک، دست من چه این شکلی شد، بردتون کامل خنک بشه بعد شروع به تست دستگاه کنید. خب من اسپیکراشو وصل میکنم ببینم صدا میاد یا نه دیگه. دنبال Bluetooth mode. بله خب صدای دستگاه اومد و خوشبختانه دستگاه درست داره کار میکنه. صدا نمیداد دیگه. حالا من بذارید ببینم میتونم اینجا به بلوتوث وصل بشم، چون تصویر گوشی رو از طریق وایرلس منتقل کردم به لپتاپ که موقع فیلم برداری تصویر خودم داشته باشم یا بیرون تصویر چیزی نیفته. خب ببینید الان من بذارید اینجا ولتاژ آی سی رو بگیرم ببینم ولتاژ اومده که 100% اومده که صدا میده. ولتاژ خازن آره ببینید 10 ولت. اون اون آی سی که افزاینده ولتاژ هم بود اونم داره کار میکنه 10 ولت، یعنی باتری 7 ولت ما داریم 10 ولت ازش استفاده میکنیم. بلوتوث دیوایس یا فلش وصل کنیم. فلش نمیدونیم کجاست. Bluetooth connected successfully. خب دیگه صداش داره در میاد دیگه. حالا من فلش همو نمیدونم الان کجا گذاشتم، بخوام یه موزیکی پخش بشه از اینجا. حالا که فلش رو روی دستگاه مشتری نداده باشیم رفته باشه فقط که 50 تومن اجرت گرفتیم، حالا اونم یه فلش اشانتیون بهشون بدیم عالی میشه. بله خب موزیک نداریم متاسفانه. من موزیک هم چک میکنم همه سایت های فیلتر میاد که خدا رو شکر همشون یوتیوب میان و ما نمیتونیم ازشون استفاده کنیم. البته خب استفاده کنیم ممکنه که یوتیوب به علت حق کپی رایت ویدیومون رو پاک کنه، پس ما اصلا همچی کاری انجام نمیدیم. کلا شما با همین بلوتوث آن و بلوتوث آف متوجه بشید که دستگاه درست شده. ولتاژ هم که سر آی سی اومده. Power off. خب اوکی دستگاه پس تعمیر شد، مشکلش حل شد. مشکل تغذیه آی سی بود.
و این ویدیو هم همینجا به اتمام میرسه. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون، تو کارهاتون ازش استفاده کنید. این مدت هم که ما یکم عقب افتاد، چون هم کم سرمون شلوغ بود نتونستیم ویدیو درست کنیم، هم این که خب دستگاهی که مثلا حالا جالب باشه، یه چیز جدید باشه و بخوام در موردش ویدیویی درست کنم برام نیومده بود، چون بیشتر دوست دارم ویدیوهایی دارم درست میکنم یه چیز جدیدی داخلشون باشه، جلوی مثلا ویدیوهای تکراری استفاده تولید نکنیم واسهتون، چون بالاخره وقت شما مهمه. من الان خودم توی یوتیوب ویدیو مثلا بعضی کانال‌ها رو که دنبال میکنم، مثلا میبینم این بنده خدایی که داره ویدیو درست میکنه هر سری میاد یه دونه مثلا ویدیو دانش داره در مورد یه خازن شورت شده روی برد لپتاپ، هر روز میاد یه دونه خازن عوض میکنه و میره، همین، یعنی کار دیگه ای انجام نمیده، که خب به نظر من زیاد جالب نیست دیگه. حالا اون نفری که داره وقت میذاره اون ویدیو رو میبینه، بالاخره باید یه استفاده ای بتونه بکنه از اون تایمی که میذاره. به سر همون من دستگاه برد جالبی نداشتم که بخوام در موردش براتون ویدیو درست کنم، خاطر همون یه مدت تاخیر افتاد. البته یه ویدیو هم تقریبا یه هفته پیش درست کردم، ولی کیفیت فوق العاده بدی داشت که نتونستم اصلا آپلودش کنم. حالا امیدوارم دستگاه‌های بهتری تو سریای بعدی برامون بیاد و بتونیم ویدیوهای جالبتری رو براتون درست کنیم. امیدوارم لذت برده باشید. اگر دوست داشتید لایک کنید، کامنت بذارید، اشتراک بذارید، سوالی داشتید بپرسید، حتی امکان سعی میکنم جواب بدم و تا ویدیوهای بعدی هم از حضورتون مرخص میشم.